کلید تمرین 69. پ 1. شما نه حرف مرا قبول دارید و نه حرف پدرتان را. 2. من نه خانه به این بزرگی را دوست دارم و نه خانه به آن کوچکی را. 3. این کفش ها نه به درد من میخورند و نه به درد شما. 4. کیمیاگری نه به درد رازی خورد و نه به درد کیمیاگران. 5. این موضوع نه به من مربوط است و نه به شما. 6. آزمایش های بعدی رازی نه به کیمیاگری مربوط بود و نه به جادوگری. 7. ابن سینا نه از ستاره شناسی خوشش می آمد و نه از کیمیاگری. فعل معلوم، فعل مجهول. رازی بزرگترین پزشک زمان خود شناخته شده بود. کتاب‌های مهم رازی به زبان‌های خارجی ترجمه شده اند. این کتاب در بسیاری از کشورهای خارجی تدریس می شود. حرارت آب را به بخار تبدیل می کند. آب به بخار تبدیل می شود. میگویند که پزشک برای معالجه رازی 500 سکه طلا از او گرفت. از قدیم گفتند کار نشد ندارد.